مخاطبین از رسانه پشت ماجرای فیلم استاندار سابق یادتونه یعنی تیم میگه که منم دالشونی رو های گلزار جابجا کرد. درود به مخاطبین عزیز، بنده امین فردین و همراه تیمم بار دیگه با یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستیم. امیدوارم که هر کجا این کره خاکی که هستید و صدا و تصویر من رو میبینید و میشنوید حال دلتون خوب باشه. امروز قصد داریم که افشاگری بکنیم و افشا بکنیم پشت پرده شرکت تاکسی اینترنتی اسنپ رو که قطعاً همه شما اسم این شرکت رو شنیدید، که البته این قسمت اول افشاگری ما در خصوص شرکت اینترنتی مسافربری اسنپ هستش. چندین قسمت دیگه داره. امروز فقط در حالت دستگرمی یه چند تا افشاگری برای شما میکنیم تا بعدش پشت پرده ها و رانت ها و لابی ها و امتیازاتی که گرفتن و رشوه هایی که پرداخت کردن به یه سری افراد توی اون حکومت و سیستم رو برای شما پخش خواهیم کرد و برای شما افشا خواهیم کرد. اما در حال حاضر میخوام یک افشاگری بکنم در خصوص، حالا نمیشه گفت از واژه کلاهبرداری بعد استفاده بکنیم، دور زدن رقیب یا خراب کردن رقیب یا همچین چیزی میخوایم استفاده کنیم. کاری که شرکت اسنپ برای تپسی انجام داد و شورای عالی رقابت هم گویا این قضیه رو تایید کرده و در طول این ویدیو اگر من به شما بگم که اسنپ چه حرکتی زده، یعنی کرکوپر و پشمتون میریزه. اسنپی که بیش از 500,000 راننده در حال حاضر توی ایران داره، که البته این جای خوشحالی نداره و جای موفقیت نداره در کشوری که دریایی از ثروت مردم به حال تنها شغلی که الان میتونن به دست بیارن و کار بکنن کار کردن توی اسنپ دیگه. یعنی طرف میره دانشگاه، این همه درس میخونه و میگه که حالا برم توی اسنپ هم کار بکنم یک پولی در بیارم. و نمیخوام بگم که کار بدیه، اما اون کشوری که دریایی از ثروت و امکانات و پول رو داره به نظر من میشه کارهای دیگه انجام داد. اما امروز میخوایم افشاگری بکنیم راجع به سهامداران شرکت اسنپ. اولش ببینیم مثلا اسنپ مال کیه. جالبه بدونید که البته شاید خیلیاتونم میدونستید این قضیه رو که اسنپ یک سهام زیادیش رو سپاه داره و شرکت ایرانسل و چند تا از شرکت‌های دیگه سعی کردن که سهام اسنپ رو بخرن و سپاه در حال حاضر دسترسی داره به تمام شماره تلفن‌ها، تمام مسیرهایی که مسافرها میرن و تمام جاهایی که این افراد میرن، که البته خیلی از مردم هم در حال حاضر اسنپ رو تحریم کردن و روی آوردن به شرکت اینترنتی مثل تپسی و سایر شرکت‌های دیگه. اما نکته جالبترش سهامداران و مالکان شرکت اسنپ هست که 2 نفر آلمانی عربستانی فاندرها و مالک‌های اصلی شرکت اسنپ هستند، که طبق این سند و مدرک‌هایی که هست، محمود الغفور که خودش هم حتی تو لینکدین و جای دیگه هم زده، یک آلمانی عربستانی هستش که سال 2014 ایشون به عنوان فاندر اسنپ خودش رو معرفی کرده. میتونید ببینید و چند تا پروژه دیگه هم داشته. نفر بعدی ایادالکسار یا همچین چیز یا ایادالکسار هستش که ایشون هم همکلاسی محمود فویز بوده و ایشون هم یکی از فاندرها و نفرهای اصلی، الان کوچیک‌تر می‌کنم که ببینید، اسنپ بوده. این در حالی هستش که حتی چند وقت پیش هم توی تلویزیون اومدن و این قضیه رو به نوعی تایید کردن که یک 2 تا عربستانی آلمانی اومدن توی ایران و اسنپ رو پیاده سازی کردن. حالا چه همکاری با سپاه انجام دادن معلوم نیست. البته خود اون برای بچهای اسنپ هم گردن نمیگیرن این قضیه رو و میگن که نه اسنپ مال سپاه نیستش. اینشون بشنویم ببینیم که چی میگن مالکای این شرکت تاکسی اینترنتی. گفتن که طبق اطلاعاتی که وجود دارد 85% سهام یکی از تاکسی‌های برخط متعلق به یک شرکت غیر ایرانیه یا 2 فرد غیر ایرانیه و این میتونه بالقوه یک مخاطره برای ما باشه که اطلاعات در حقیقت و همچنین اختیار یک همچین تاکسی برخط مهمی در دست کسانی باشه که ایرانی نیستند. شما پاسختون چیه؟ به نام خدا، سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان محترمتون.
و ممنون از فرصتی که در اختیارمون گذاشتیم تا راجع به این موضوعی که به قول خود جناب عالی به هر حال زندگی تقریبا تمام شهروندان رو تو این روزها داره تحت تاثیر قرار میده. عرضم به حضورتون در مورد سهامداران شرکت نکته‌ای رو که باید عرض بکنم این هستش که ما عمده سهام شرکتمون در واقع متعلق به MTN ایرانسل هست که عمده یعنی چند درصد؟ MTN و ایرانسل رو هم بالای 60% سهام ما رو دارن و همونطور که میدونید MTN ایرانسل یکی از دو قطب مخابراتی کشور هستن که خب سالهای خیلی زیادی هستش که فکر میکنم اخیراً تولد اگه اشتباه نکنم 14 سالگیشون رو جشن گرفتن و مدت طولانی هستش که این رو در اختیار دارن، در واقع تو ایران فعالیت دارن میکنن، سهامدار ما هستن و سهامدار آلمانی هم داریم و یه درصد چند درصد مال سهامدار آلمانیه؟ اینا هم حالا حدود درصد دقیقش مثلا حدود 30% و اینها مثلا و یه درصد کمی هم در واقع فروشگاه‌های زنجیره هایپر استار دارن. طبق اطلاعاتی که اینجا هست میگن که مدیر واقعی اون شرکت دو عرب آلمانی عیاد الکسر بله درسته و محمود فوز بله که میگن این دوتا مدیران اصلی و اثرگذار و سهام بیشتر رو اینها دارن، درسته یا نه؟ نه سهامدار رو که من خدمتتون عرض کردم چجوری هستش. این دو نفر آقایون هم در واقع مؤسس گروه اسنپ هستن تو ایران، یعنی مؤسس هستن و بعد یعنی حدود 5 سال پیش یعنی اصلا دو نفر شدن. خارجی اسنپ رو در ایران راه اندازی کردن بله و بعد خب سرمایه‌گذار داخلیمون هم که و طبعا باید مدیران مؤثر و تاثیرگذاری باشن دیگه وقتی مؤسس بودند. بله یعنی در واقع توی گروه اسنپ من مدیر عامل هستم، هیئت مدیرمون هم 3 نفر ایرانی و 1 نفر خارجی هستیم. اصل کاری همون هیئت مدیره است دیگه. اما بریم ببینیم که این اسنپ به عنوان بچه زرنگ چه زرنگ بازی در آورده که مچش رو شورای رقابت گرفته. خیلی ساده به شما بگم راننده‌های تپسی رو اومدن بر زدن. میکروفونم خراب نشه. بر زدن. چه جوری؟ البته این اطلاعاتی هستش که حالا وکلای حقوقی تپسی به دست آوردن و در اختیار شورای رقابت قرار دادن. شما میدونید که توی ایران اگر دو تا شرکت کارشون یکی باشه اجازه ندارن همدیگه رو تخریب بکنن، میتونن با همدیگه رقابت بکنن اما در راستای رقابتشون نباید آسیب یا ضرر مالی به شرکت مقابل بزنن. شرکت اسنپ اومده یعنی پشما، یعنی کسی که ایده این حرکت و این زرنگ بازی رو داشته یعنی تهشه دیگه. اومده 1000 تا سیم کارت خریده، سیم کارت ایرانسل. توجه بکنید یکی از سهامداران اصلی اسنپ کیه؟ باریکلا ایرانسل MTN. شرکتشون اومده 1000 تا سیم کارت خریده با نام شرکت ایده گزین ارتباطات روما که همچین چیزی با این شرکت که جالب بگید همین شرکت اصلی اسنپ هم هست. بعد با این 1000 تا سیم کارتش اومده چند نفر آدم رو استخدام کرده و در ساعات اداری اسنپ نصب کردن، یه سفر رو انتخاب کردن به محض اینکه یک راننده اکسپت میکنه یک سفر رو تایید میکنه که بیاد و اون مسافر رو سوار بکنه شماره تلفنش برای مسافر ارسال میشه. اینا بلافاصله لغو سفر میزدن و شماره تلفن اون راننده رو به دست می آوردن و با این حرکت تونسته بودن اطلاعات تماس 14,000 راننده تپسی رو کش برن. یعنی شیک و مجلسی و عملا رفته بودن با این راننده وارد مذاکره شده بودن و خیلی از این افراد رو از تپسی گفته بودن برید بیرون و بیاید توی اسنپ کار بکنید. از اون طرف تپسی ها که اسکل نیستن اومدن دیدن اوه مثلا تو طول 1 ماه 2 ماه 15,000 تا سفر لغو شده. بعد اومدن بررسی کردن دیدن که عمدتاً لغو این سفرها توی ساعات اداری بوده. بعد اومدن یکم بیشتر تحقیق کردن، کاربرایی که اومدن لغو سفر کردن مشکوک شدن یه کاربر 200 تا سفرش رو لغو کرده و حتی یه سفر موفق هم نداشته. آخه دن سرویس ها شما که میرید 100 نفر استخدام میکنید نمیدونم 1000 تا سیم کارت میگیرید حداقل 2 تا سفر هم برید حلالش کنید با تپسی. یعنی عین تمام
مسیرهایی که رندوم انتخاب کردن کنسل کردن. این دیگه ته نامرده. خلاص 2 تا سفرم میرفت این پولی بره تو جیب تپسی. خلاصه این سفرها رو کنسل کردن و اطلاعات راننده ها رو بر دادن. بعد از اون طرف اسنپ واکنششون داده، گفته که نه، این توضیحی که شورای رقابت داده و این گندی که بالا اومده برای 1000 تا سیم کارت درست بوده، اما ما این 1000 تا سیم کارت رو برای تحلیل آنالیز بازار و رقبا آوردیم و اصطلاحاً استفاده کردیم و هیچ ضرری نزدیم. بعد از اون طرف این راننده ها در استخدام رسمی تپسی نبودن. پس طبیعتاً اگه از تپسی بیان اسنپ مشکلی نداره. این کلاه شهری و به نوعی خیلی شیک اومدن گفتن که ما از این خلا و باگ قانونی استفاده کردیم. این تو اون سیستم اینجوریه دیگه، میخوان یه کلاهبرداری بکنن، اول قانون کلاهبرداریش رو تصویب میکنن، بعد میرن کلاهبرداری میکنن، بعد میگن طبق این قانون ما کلاهبرداریمون مجاز بوده. یعنی الان بعد به ما یه پله بیام عقب‌تر، این قانون هم مشکل داره. اینا اصلا چجوری وقتی استخدام یه شرکت میشن یا مثلا یه کسی استخدام یه جایی میشه مگه راحت میشه از اونجا بره بیرون؟ دل بخواهیه. خلاصه اسنپ به عنوان بچه زرنگ اومده و اطلاعات تماس تپسی رو برداشته و نتیجه‌اش چی شده؟ تا چند ماه پیش که بازار رقابت مثلا 70-30 دست اسنپ بوده و بزرگترین رقیبش تپسی بوده، اومده الان کردش 90-10، یعنی 90% بازار رو در اختیار گرفته و عملا این یه مقدار نامردبازی همچین صحبتیه که شورای رقابت الان وارد شده و داره شکایت‌های دیگه‌ای رو علیه اسنپ مطرح میکنه. یعنی ببینید ایده پرداز اون ایده گفته آقا 1000 تا سیم کارت بخریم، اطلاعات راننده ها رو کش بریم و بیاریمشون این سمت، یعنی باید به اون اسکار کلاهبرداری و اسکار دور زدن و بر زدن رو بدن از ایده. البته این تازه قسمت اول افشاگری ما در خصوص اسنپ بود، یعنی حالا فقط دستگرمی بود. می‌خواستم به شما یکم بیشتر با اسنپ آشنا بشید. قسمت بعدی مداری شدت و حدت این افشاگری رو بیشتر میکنیم که اصلا این افراد چجوری اومدن تو ایران شرکت زدن، با کیا مذاکره کردن، چی شد یهو سهام اسنپ رفت بالا 20 میلیارد، اون موقع پول دادن، به حال ایرانسل جای دیگه به این شرکت پول داد، کیا پورسانت گرفتن، کجا مناقصه برگزار شد، کجا اون لامه‌ها پولا خورده شد. حالا کار داریم با این شرکت و سایر این افراد که در قسمت‌های بعدی بهش میپردازیم. مرسی که تا این لحظه با ما بودید. حتما کانال یوتیوب برنامه پشت پرده رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید، برای دوستان خودتون به اشتراک بذارید و ممنون که تا این لحظه با ما همراه بودید.